اکثر کسانی که با شکایت درد زانو به من مراجعه میکنن دچار مشکل کندرومالاسی یا نرمی غضروف کشکک هستند که باعث درد جلوی زانو و اطراف زانو میشه. اگر در زمانهایی مثل بالا یا پایین رفتن از پله ها، نشستن و برخاستن از زمین یا نشستن به فاصله های طولانی مدت مثل نشستن پشت فرمون به مدت طولانی باعث درد زانوتون میشه یا بعضی اوقات زانوتون قفل میکنه یا حتی احساس خالی کردن دارید، این ممکنه مشکل شما هم باشه. این بیماری میتونه از نوجوان تا سالمند رو مبتلا بکنه و درمانش هم خیلی ساده نیست. اما من قصد دارم در این ویدیو بر اساس جدیدترین علم روز دنیا و به ساده ترین حالت ممکن شناسایی و درمان این بیماری رو بهتون یاد بدم. در خونه همه ای کارا رو انجام بدید و اصلا حتی نیاز به مراجعه به پزشک نداشته باشید. به مجله سلامتی دکتر نیما خوش اومدید. من دکتر نیما هستم، پزشک عمومی که در این کانال تجربیات کاری و مطالعات خودم رو در زمینه پزشکی به صورت ویدیوهای آموزشی با شما به اشتراک میذارم. اگر تا اینجای ویدیو با من همراه بودید یا احتمالاً پزشک براتون تشخیص نرمی غضروف کشکک گذاشته یا توی برگه ام‌آرآی زانوتون دیدید که کندرومالاسی دارید و این کندرومالاسی درجه‌های مختلفی داره که راجع به درجه‌هاش بهتون کامل توضیح میدم، یا اینکه یک سری از علائمی که گفتم و کاملترش رو الان میخوام بگم براتون آشنا خواهد بود. اصلی ترین شکایت افرادی که دچار این مشکل هستن درد در جلوی زانو هست. البته ممکنه همه درد در جلوی زانو نداشته باشن یا علاوه بر اون یک درد مرده و خفیفی در اطراف زانو هم وجود داشته باشه. انجام فعالیت هایی که فشار روی زانو رو افزایش میده برای افرادی که مبتلا به این بیماری هستن درد رو بیشتر میکنه، مثل بالا یا حتی پایین رفتن از پله ها یا کوه ها و تپه ها، چهار زانو نشستن، استفاده از سرویس ایرانی، مخصوصا ایرانی برای این افراد میتونه دردناک بشه. روی زانو وایسادن برای این افراد دردناک هست. انجام فعالیت‌های ورزشی مثل اسکوات زدن یا لانج زدن درد این افراد رو بیشتر میکنه. همچنین طولانی مدت نشستن با زانوی خم، مثلا وقتی که روی مبلی نشستید یک فیلمی داره نگاه میکنید یا رانندگی طولانی مدت میکنید، میتونه باعث درد در زانو بشه. به ویژه اگر ماشینتون اتوماتیک نباشه و کلاچ داشته باشه، چون فشار بیشتری رو به زانو میاره. یکی از نامهای این بیماری درد زانوی دوندگانه، یعنی دویدن ساده هم میتونه باعث دردناک شدن زانوتون بشه اگر شما این مشکل رو داشته باشید. به طور کلی هر فعالیتی که روی زانو فشار بیاره و زانو رو به خصوص بیشتر از 90 درجه خم بکنه میتونه باعث درد در افرادی بشه که نرمی غضروف یا کندرومالاسی دارن. این بیماری ممکنه باعث ورم کردن زانوتون هم بشه و خیلی از بیماران من میگن که زانومون تق تق صدا میده موقع خم و راست کردن زانو، به خصوص اگر دستتون رو روی کشککتون یعنی جلوی زانوتون بذارید و پاتون رو خم و راست کنید ممکنه این تق تق کردن رو حس بکنید. و خیلی از بیماران هم شکایت از قفل شدن گهگاهی زانوشون دارن، به طوری که زانوشون رو نمیتونن خم کنن و بعضی ها هم احساس میکنن که زانوشون یهو خالی میکنه. اگر چند تا از این علائمی که تا اینجا گفتم براتون آشناست، به احتمال خیلی زیاد شما نرمی غضروف کشکک دارید. اگر از قبل به پزشک مراجعه کرده باشید و از زانو ام‌آرآی انجام داده باشید، توی برگه گزارش ام‌آرآی یک درجه بندی برای کندرومالاسی یا نرمی غضروف نوشته که با توجه به اون درجه بندی وضعیت زانوی شما خیلی بهتر مشخص میشه و میتونید متوجه بشید که راه درمان کامل برای شما وجود داره یا نه. گفته میشه که درجه 1 و 2 شانس درمان شدن به صورت کامل و ترمیم کامل غضروف رو دارن و درجه 3 و 4 معمولاً به درمان کامل نمیتونن برسن. اما ما چطور میتونیم خودمون رو با تغییر شرایط زندگی و استفاده از داروها درمان کنیم؟
معمولا وقتی بحث درمان کندرومالاسی پیش میاد 2 حالت وجود داره. یک حالت اینه که شما در حال حاضر در درد و رنج شدید هستید، یعنی یک فعالیتی انجام دادید که به شدت زانوتون درد میکنه و زانوتون ممکنه قفل کرده باشه. توی این شرایط باید ابتدا استراحت بکنید، از یخ روی زانوتون، از یخ‌گذاری روی زانوتون استفاده کنید که برای اینکه بدونید چطور دقیق و علمی این کار رو انجام بدید من یک ویدیو قبلا ساختم، لینکش رو در دسکریپشن میذارم، میتونید ببینید. و باید از قرص‌های مسکن استفاده کنید. قرص‌های مسکن غیر استروئیدی تعداد زیادی از قرص‌ها هستن، شاید بشناسیدشون، مثل ایبوپروفن، مثل دیکلوفناک، اما بهترین قرصی که توصیه میشه قرص ناپروکسن هست که میتونید 250 یا 500ش رو هر 8 ساعت با آب فراوان مصرف کنید. البته دقت کنید که استفاده از قرص‌های مسکن برای یک درمان طولانی مدت مناسب نیستند و فقط برای درمان‌های کوتاه مدت در حد 1 نهایتاً 2 هفته استفاده باید بشن. در این شرایط همین کارا که گفتم کافیه و نیازی نیست که به فیزیوتراپ یا پزشکی مراجعه کنید. اما بخش اصلی درمان که سخت هم هست بخش ریکاوریه، یعنی وقتی شما میخواید کارهایی رو انجام بدید که غضروفتون ترمیم بشه و این درد دیگه در ادامه براتون پیش نیاد. ممکنه این سوال براتون پیش بیاد که اصلا چرا این اتفاق بر من افتاده و من چرا دچار این بیماری شدم و سایرین دچار این بیماری نشدن. 4 علت عمده میتونه وجود داشته باشه. یکی از این علت‌ها ساختار بدن و مشکلات مادرزادی هست. ساختار زانوی هر فرد با فرد دیگه متفاوته. استخوان کشکک اگر زانوتون رو صاف بکنید و دستتون رو روی استخوان بذارید میبینید یک استخوان کوچیکیه که خیلی هم متحرک و میتونه حرکت کنه. اگر غضروف شما شکل بدی داشته باشه یا اون عضلاتی که بهش وصل هستن کامل اونو در جای خودش قرار ندن و مثلا کج قرار بگیره، ممکنه یک طرف سابیدگی بیشتری داشته باشه. دلیل دوم میتونه سبک زندگی ما باشه، یعنی که کسانی هستن که مثلا طولانی مدت روی سرویس ایرانی میشینن، این یک فشار زیادی رو به زانو میاره. کسانی هستن که زیاد 4 زانو میشینن، کسانی هستن که زیاد روی 2 زانوشون قرار میگیرن، زیاد پله و بالا و پایین میرن، یا از کفش‌های پاشنه بلند استفاده میکنن. باز کفش‌های پاشنه بلند هم میتونن فشار بیشتری رو به زانو بیارن. صافی کف پا هم میتونه باعث این مشکل بشه. البته نه هر صافی کف پایی. صافی کف پا میتونه طبیعی یا غیر طبیعی باشه. برای اینکه اینو بتونید تشخیص بدید من یک ویدیو قبلا ساختم، لینک اون رو هم توی دسکریپشن میذارم، میتونید نگاه کنید. پس یکی دیگه از دلایل شد استفاده زیاد از زانو. کسانی که زیاد اسکات میزنن، زیاد از پله بالا پایین میرن، زانوشون رو خیلی خم میکنن، زیاد میشینن، مثلا کسانی که زیاد رانندگی میکنن و پدالهای ماشینشون سفته، اینها میشه استفاده زیاد از زانو. و یک دلیل عمده دیگه هم ضعف عضلانی است، یعنی از اون طرف کسایی که ورزش نمیکنن، کسانی که وزن زیادی دارن، عضله هاشون قدرت کافی برای حمایت از کشکک رو نداشته باشه هم دچار این بیماری ممکنه بشن. برای اینکه وارد فاز ریکاوری بشیم اول باید عواملی که ایجاد کننده مشکل هستن رو تا جایی که میتونیم کم بکنیم. خم کردن زانو بیش از 90 درجه در کسانی که مبتلا به این بیماری هستن ممنوعه. سعی کنید هر فعالیتی که میخواد انجام بدید جوری تنظیمش بکنید که زانوتون بیش از 90 درجه خم نشه. اگر میخواید اسکات بزنید تا 45 درجه خم بشید، نه بیشتر از اون. از نشستن طولانی مدت پرهیز کنید، چه توی ماشین باشه، چه موقع دیدن یک فیلم باشه، چه موقع کار کردن باشه. سعی کنید زانوتون بیش از 90 درجه خم نشه و صاف کنید زانوتون رو، یا صندلی ماشینتون رو تا جایی که میتونید بدید عقب که زانوهاتون صاف باشه و خم نشه. کل این چیزایی که گفتم میشه پیشگیری کردن از بدتر شدن این مشکل. مرحله بعدی درمان بسیار مهم و بسیار مؤثره و من به بیمارانم تأکید میکنم که روی این مرحله بیشتر از همه وقت بذارن. و این مرحله
مرحله تقویت عضله ها هست. مهمترین عضله 4 سر ران هست. عضله‌ای که در جلوی زانو وجود داره، بسیار بزرگ و قدرتمنده و در نهایت به خود کشکک یا پاتلا متصل میشه. اگر این عضله رو واقعا تلاش کنید و تقویتش کنید، در زیر 10 روز مطمئن باشید که دردتون یا به شدت کم میشه یا کاملا خوب میشه. چطور این عضله رو تقویت کنیم توی خونه بدون هیچ وسیله‌ای؟ من یک ویدیو قبلا ساختم، لینک اون رو هم توی دسکریپشن میذارم. میتونید توی خونه تمرینش رو انجام بدید. بهتون قول میدم که اگر 10 روز انجام بدید تاثیرش رو میبینید. به علاوه اون من 4 ویدیو دارم که اون رو انجام میدم. شما میتونید همزمان با من انجام بدید که حوصلتون هم سر نره. باز لینک اونم توی دسکریپشن میذارم. دقت کنید که برای اینکه ورزش درستی انجام بدید که عضلاتتون قوی بشه اما وضعیت زانوتون بدتر نشه، نیاز دارید که از یک متخصص ورزشی کمک بگیرید. مخصوصا فیزیوتراپ ها توی این قضیه میتونن خیلی بهتون کمک کنن. اما اگر نمیخواید برید فیزیوتراپی، نمیخواید هزینه درمانش رو بدید، همین ویدیویی که من بهتون معرفی کردم تو خونه انجام بدید خیلی بهتون کمک میکنه و بسیار کارسازه. اگر داشتید این تمرینات رو انجام میدادید و حس کردید دردتون داره بیشتر میشه، باید شدت تمرین رو بیارید پایین یا تعداد حرکات رو بیارید پایین یا از زانوبند استفاده کنید. برای استفاده کردن از زانوبند شما چند تا راه دارید. هم میتونید از یک زانوبند کشی ساده استفاده کنید، بهتون کمک میکنه. مرحله بهتر میشه زانوبندهای سوراخدار که مخصوص کشکک هستن و کشکک رو در جای خودشون نگه میدارن. زانوبندهای چسبی، مدل‌های آتلدار یا بدون آتل، که برای اینکه گیج نشید من یک ویدیو قبلا راجع به زانوبند و اینکه از چه زانوبندی استفاده کنیم که برای شرایط ما بهترین حالت باشه یک ویدیو قبلا ساختم که میتونید اون رو بعد از این ویدیو نگاه کنید. اما اگر اصلا نمیخواید از زانوبند استفاده کنید و دنبال راههای حتی ارزونتر هستید، میتونید از چسب‌های بدن هم استفاده کنید. این چسب‌ها رو با روش‌های درست اگر متصل کنید به زانوتون، بسیار میتونه از درد زانوتون جلوگیری کنه. اگر میخواید ورزش کنید یا پله بالا پایین برید یا کوهی بالا پایین برید، این مدل چسب زدن میتونه خیلی بهتون کمک کنه و روش‌های درستش رو باید برای استفاده از این چسب استفاده کنید. یکی از این روش‌ها روش مک‌کانل هست که اگه یک سرچی توی اینترنت یا گوگل بکنید به راحتی این روش رو میتونید پیدا کنید. اگر هم نمیتونید کامنت بذارید. اگر درخواستا به حد کافی برسه من خودم توی یک ویدیوی دیگه آموزش خواهم داد. بعد از این میرسیم به داروها و تزریقاتی که میتونه به شما کمک بکنه. اما قبل از اون اگر تا اینجا این ویدیو براتون مفید بود با لایک کردن ازش حمایت کنید. حتما سوالاتتون و نظراتتون و تجربیاتتون رو توی کامنت ها بنویسید، چون هم باعث به اشتراک گذاری تجربه هامون میشه و هم این که من میتونم از نظرات شما ویدیوهای جدیدی در این باره تولید بکنم. و به اشتراک گذاری این ویدیو رو فراموش نکنید. حتما با اعضای خانواده‌تون، با دوستانتون که بهش احتیاج دارن براشون ارسال کنید یا توی گروه‌های خانوادگیتون بذارید. داروی گلوکوزامین و کندرویتین یک مکمل داروییه که میتونه به بازسازی غضروف کمک بکنه و مواد لازم برای بازسازی غضروف رو به بدن برسونه. اینکه چطور گلوکوزامین و کندرویتین رو به دست بیاریم و مصرف کنیم، چقدر باید مصرف کنیم رو من قبلا یک ویدیو ساختم، مثل موضوعات دیگه‌ای که راجبش ویدیو داریم و میتونید ببینید. کلاً پلیلیست ارتوپدی و زانو یک پلیلیست خوب و کاملیه توی کانال من و با سابسکرایب کردن کانال میتونید ویدیوهایی که در ادامه هم راجع به مشکلات ارتوپدی میسازم رو از دست ندید و جریانشون باشید. یک سری تزریقات میشه به زانو انجام داد، مثل تزریقات کورتون یا کورتیکوستروئیدها که برای کم کردن درد به صورت موقتی کمک میکنن، اما درمان خیلی محکم و مستدلی نیستن. یکی دیگه از تزریقات PRP، خیلی از پزشک‌ها شاید این رو برای شما تجویز کنن. تزریقات PRP هم به صورت موقت ممکنه علائم شما رو یه مقدار بهتر کنه، اما تحقیقات نشون دادن که خیلی برای درمان مؤثر نیست و ممکنه بعضیا اصلا هیچ نتیجه ازش نگیرن. یک سری دیگه از درمانهای جراحی هستن. توی این درمانها جراح چند کار میتونه انجام بده. مثلا ممکنه با دستگاه آرتروسکوپ
که خیلی‌ها بهش میگن دستگاه لیزری بره داخل زانو و اون بخش‌های از غضروف که آسیب دیده و له شده رو جدا کنه، بخش‌هایی که ملتهب و دردناک هستن رو جدا بکنه، یا اینکه از پروتز استفاده بکنن در زیر اون غضروف، یا اینکه حتی از جاهای دیگه از بدن غضروف در بیارن و به زانو تزریق بکنن به جایی که غضروفش از بین رفته. اما این درمان‌هایی هستن که خیلی پیچیده هستن و عوارضشون ممکنه زیاد باشه و ممکنه کمکی به بیمار نکنن. درمان اصلی این مشکل برای هر سنی همون چیزهایی هست که من براتون توضیح دادم، از تغییرات سبک زندگی تا اون داروهایی که گفتم و اون ورزش‌ها، مخصوصا اون ورزش‌هایی که گفتم. و برای هر فردی که دچار این مشکل هست توی هر سنی، این درمان‌ها باید 24 ماه به دقت انجام بشه و پیگیری بشه. میتونید از پزشک یا فیزیوتراپ در این مسیر کمک بگیرید. اگر بعد از 24 ماه انجام تمرینات و رعایت کردن نکاتی که من گفتم واقعاً بهبود پیدا نکردید و وضعتون بدتر شد که خیلی بعیده، اون موقع میتونید به راه‌های جراحی هم فکر کنید و با پزشکتون درباره این راه‌ها مشورت بگیرید. امیدوارم که توی این ویدیو بهتون کمک کرده باشم. مرسی که تا آخرش با من همراه بودید. ویدیوهای دیگر رو از دست ندید. خدا نگهدار.